درود به شما یاران کانال آوای فلسفه. تاریخ بشریت مملو از داستان‌ها و رویدادهایی که در اونها رهبران ستمگر با وجود تمام قدرتی که داشتند نتونستن جلوی جبر تاریخ و نیروهای علت و معلولی جهان رو بگیرند. از جمله پدیده مرگ که به عنوان یک سرنوشت گریز ناپذیر دیر یا زود گریبانگیر همه انسان‌ها میشه و قدرتمندترین ستمگران هم از این قاعده مستثنا نیستند. در ادبیات فارسی، سیف فرغانی، شاعر قرن هفتم به این موضوع پرداخته و با بهره‌گیری از قدرت شعر به ما یادآوری می‌کنه که هیچ ظلمی ابدی نیست و هر دوره‌ای از تاریخ پایانی داره. اشعار جسورانه و شجاعانه این شاعر بیباک میتونه در سخت‌ترین شرایط مایه دلگرمی و امیدواری مردم ستم دیده باشه. بعد از حمله مغول‌ها ایران شاهد دوران بسیار سختی بود. مغول‌ها با خشونت و بیرحمی شهرهای ایران رو یکی پس از دیگری ویران کردند. منجر به کاهش شدید جمعیت و تخریب زیرساخت‌های کشور شدند. بسیاری از مردم توسط مغول‌ها کشته شدند یا به بردگی گرفته شدند یا مجبور به فرار شدند. در جریان حمله مغول‌ها کتاب‌ها و کتابخانه‌های بسیاری سوختند و از بین رفتند. اما عده‌ای از مردم صبورانه مقاومت می‌کردند چون باور داشتند که روزی دوباره از خاکستر خود برمی‌خیزند، میراث فرهنگیشون را از دست ظالمان نجات می‌دهند و سرزمینشون را از نو می‌سازند. سیف فرغانی که در دوران مغول‌ها می‌زیست، از جمله شاعرانی بود که در مقابل ظلم ظالمان سکوت نکرد. او به مثابه پهلوان عرصه سخن شجاعانه شعر می سرود. شعری که براتون می خونم نمایانگر روحیه مردم ستم دیده ایه که حتی وقتی در موضع ضعف قرار می گیرند عزت نفس و امید به آیندهشون رو حفظ می کنند. مردمی که حتی وقتی مورد تهدید و سرکوب قرار می گیرند ستمکاران رو با کلامشون تحقیر می کنند. اجازه بدین این شعر رو براتون بخونم چون فکر میکنم حتی برای کسانی که قبلا اون رو خونده باشند دوباره شنیدنش خالی از لطف نیست. هم مرگ بر جهان شما نیز بگذرد، هم رونق زمان شما نیز بگذرد. وین بوم مهنت از پی آن تا کند خراب، بر دولت آشیان شما نیز بگذرد. باد خزان نکبت ایام ناگهان بر باغ و بوستان شما نیز بگذرد. آب عجل که هست گلوگیر خاص و عام بر حلق و بر دهان شما نیز بگذرد. ای تیغتان چون نیزه برای ستم دراز، این تیزی سنان شما نیز بگذرد. چون داد عادلان به جهان در بقا نکرد، بیداد ظالمان شما نیز بگذرد. در مملکت شغرش شیران گذشت و رفت، این اوعوی سگان شما نیز بگذرد. آن کس که اسب داشت قبارش فرو نشست، گرد سم خران شما نیز بگذرد. بادی که در زمان بسی شمع‌ها بکشت، هم بر چراغدان شما نیز بگذرد. زین کاروان سرای بسی کاروان گذشت، ناچار کاروان شما نیز بگذرد. ای مفتخر به طالع مسعود خیشتن، تأثیر اختران شما نیز بگذرد. این نوبت از کسان به شما ناکسان رسید، نوبت ز ناکسان شما نیز بگذرد. بیش از دو روز بود از آن دگر کسان، بعد از دو روز از آن شما نیز بگذرد. بر تیر جورتان ز تحمل سپر کنیم، تا سختی کمان شما نیز بگذرد. در باغ دولت دیگران بود مدتی، این گل ز گلستان شما نیز بگذرد. آبیست ایستاده در این خانه مال و جاه، این آب ناروان شما نیز بگذرد.
ای تو رم سپرده به چوپان گرگ طبع، این گرگی شبان شما نیز بگذرد. پیل فنا که شاه بقا مات حکم اوست، هم بر پیادگان شما نیز بگذرد. ای دوستان، خواهم که به نیکی دعای سیف یک روز بر زبان شما نیز بگذرد. برای تک تک شما یاران کانال آوای فلسفه، دلی شاد و روزگاری خوش آرزومندم.